نحوه تعمیر سبزی خردکن، عیبیابی و تعمیر و تعویض موتور رو توی این ویدیو میخوام بهتون آموزش بدم. اول از همه میدونید که توی سبزی خردکن یه دونه تیغه و یه دونه گلمهره وجود داره. قبل از اینکه بخواید تعمیر کنید یا هر کاری انجام بدید، بهتره که این تیغه و گلمهره رو باز کنید تا یه وقتی اگه سبزی خردکن روشن شد به دستتون آسیب نرسونه و براتون مشکل ایجاد نکنه. این قطعه بهش میگن آبگیر که برای جلوگیری نفوذ آب به داخل سبزی خردکنه. و این قسمت هم محفظه موتور هستش که موتور توی این قسمت قرار داره و توی این قسمت هم کلید سبزی خردکنه که برای روشن و خاموش شدن سبزی خردکن استفاده میشه. دلایل خیلی زیادی میتونه برای روشن نشدن سبزی خردکن وجود داشته باشه. یکیش همون سوختن موتوره. یه عیب دیگه‌اش میتونه خرابی کلید باشه یا حتی قطعی توی سیم برق ورودی سبزی خردکن. پس باید مرحله به مرحله واسه عیبیابی پیش بریم تا بدونیم که عیب این سبزی خردکن چیه و چجوری بتونیم اشکالش رو برطرف کنیم. اول از همه من میخوام موتور رو تست کنم. این موتور قفل کرده. موتوری که قفل کرده و به هیچ وجه حرکت نمیکنه. پس میخوام با یه موتور جدید هم تعویض کنم. من برای آموزش بهتر به شما میخوام نحوه تست و عیبیابیش هم قبل از اینکه موتور رو بخوام عوض کنم بهتون آموزش بدم که عیبیابی هم بکنید در صورتی که اگه موتور اشکالی نداشت بتونید به سادگی مشکلش رو برطرف کنید. نحوه عیبیابی سیم برق ورودی چجوریه؟ شما برای اینکه بفهمید که عیب سبزی خردکنتون از سیم برق ورودی یا کلید هست میخوام توی این مرحله اول این قسمت رو بهتون آموزش بدم. اول از همه محفظه زیر موتور رو باید باز کنید. وقتی به زیر موتور نگاه کنید میبینید که سیم برق ورودی از این قسمت وارد شده و وارد کلید شده. برای اینکه سیم برق رو بخوایم تست کنیم ما باید از یه مولتی متر استفاده کنیم. مولتی متر رو حالت تست بوق میذاریم. روی تست بوق باید برق ورودی رو با انتهای سیم برق ورودی که وارد کلید میشه تست کنیم. یکی از پایه های مولتی متر رو به سیم برق ورودی میزنیم و یکی از پایه ها رو به روی کلید که میبینید که بوق میزنه. حالا همینطور پایه دیگر هم تست میکنیم. این پایه هم بوق میزنه. پس سیم برق ورودی ما اشکالی نداره. کلید هم باید تست کنیم. کلید رو چجوری تست میکنیم؟ برای تست کلید که توی این قسمت وجود داره کلید یه قطعه‌ای به این شکله. توی این کلیدها دو تا پایه ورودیه، دو تا پایه خروجی. باید شما این دو پایه هایی که روبروی هم هستن رو تست کنید. من اول این پایه رو کلید رو حالت آف میذارم، یه تست میکنم ببینم بوق میزنه، بوق نمیزنه. حالا کلید رو روشن میکنم. اینجا بوق میزنه و اینجا هم بوق میزنه. اینجوری میتونید سلامت کلید رو بررسی کنید. حواستون باشه حتما باید هر دو پایه روبروی هم بوق بزنه. برای این سبزی خردکن هم به همین صورت تست میکنم پایه ها رو. کلید رو حالت روشن میذارم و پایه های روبروی هم رو تست میکنم. یکی از پایه ها سالمه، پایه دوم رو هم چک میکنم همینجوری. پس کلید کاملا سالمه. برای عیبیابی این قسمت ها شما میتونید به سادگی تا اینجا رو تست کنید. باقیش میشه برای موتور. خب برای تست موتور رو باید پیاده کنیم از روی دست. یه آچار 10 برای باز کردن موتور استفاده میکنیم. قبل از اینکه موتور رو بخواید باز کنید بهتره سوکت هایی که اطراف موتور هستن باز کنید که وقتی موتور در میاد دیگه گیر نکنه. پس من اینجا سوکت موتور رو باز میکنم. از روی کلید جدا میکنم کلا. سوکت های موتور رو به صورت کامل آزاد کردم. موتور بعد از باز شدن پیچ ها باید کامل بیاد بیرون. این قطعه آبگیر هم باید در بیاد. دقت داشته باشید این موتورها 3 پیچه. شما میتونید موتورهای 6 پیچی که تو فروشگاه هستم استفاده کنید.
میبینید که این موتور قفل کرده. هرچی بخوام این موتور رو بچرخونم، این موتور دیگه از جاش تکون نمیخوره و کلا گیر کرده. توی ویدیوی کلا روش تست این موتورها رو توضیح دادم و میتونید اون ویدیو رو تماشا کنید. میخوام با موتور جدید جایگزین کنم. موتور جدید فروشگاه ما اگه ببینید یه سر و گردن از این موتورها بزرگتره. این موتورها 340 وات و قدرت خیلی زیادی داره. میتونید از فروشگاه تهیهش کنید یا ویدیوی معرفی محصول هم تماشا کنید. خب میخوام این موتور رو وصل کنم. موتور من 6 پیچه ولی اینجا 3 پیچه. برای وصل کردن این موتور کافیه موتور رو سر جای خودش قرار بدید، فقط پیجا رو صفر کنید که همین پیجایی که مال موتور قبلی بود اینجا بسته میشه. ولی قبلش باید دو سر اینو سوکت بزنیم که بتونیم به راحتی به کلید داخل محفظه موتور سبزی خرد کن وصل بکنیم. من اینجا رو 2 تا سوکت میزنم و بعد ادامه نصبش رو بهتون نشون میدم. خب سوکت رو وصل کردم. برای اینکه اتصال نکنه و ایمنی رعایت بشه 2 تا وارنیش هم بهش اضافه میکنم. حالا میام این موتور رو که گفتم موتور 6 پیچه و به سادگی روی سبزی خردکنای 3 پیچ وصل میشه رو میخوام وصل بکنم. به همین راحتی موتور رو سر جا خودش قرار میدم. حواستون باشه سوکتی که سمت موتور هست به سمت کلید باشه. حالا که اینجوری وصل شد اینو بالا نگه میدارم، پیجاشو دونه دونه میبندم. اینم نصب موتور که الان روی سبزی خرد کن وصل شده. حالا میام این 2 تا سیمی که از موتور خارج شده رو به اون کلیده که این ته وصل میکنم. خب موتور روی بدنه به همراه که نصب سوکت ها انجام شده. فقط یه نکته رو دقت کنید، این سیمی که الان واسه موتور آوردین بیرون و دارین اینجا نصب میکنین حتما با یه بست پلاستیکی یا چیزی جمعش کنید که وقتی موتور کار میکنه به سیم گیر نکنه و مشکل ایجاد نکنه و اتصالی ایجاد نکنه. وقتی نصب موتور کامل شد میام باقی قسمت های موتور رو وصل میکنم. شما میتونید توی این مرحله تست هم بکنید این موتور. خیلی روون و ملایم داره کار میکنه و دیگه اون مشکلات قبلی رو نداره. یعنی به همین راحتی سبزی خردکنتون مثل روز اول شروع به کار کردن میکنه. این آبگیرم حتما وصل کنید که یه وقتی آب روی موتور سبزی خردکن نفوذ نکنه و باعث خراب شدنش نشه. موقع استفاده از سبزی خردکن نباید سبزی خیس داخلش ریخته بشه. این تیغارم به راحتی روی سبزی خردکن با همون شکل قبل نصب میشه. اگه تیغه جدیدم خواستید میتونید از توی فروشگاه حراجی تهیه‌اش کنید. میبینید که خیلی روون داره کار میکنه. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. ویدیوهای دیگر هم نگاه کنید، لایک و کامنت فراموشتون نشه. اگه سوالی داشتید حتما بپرسید، راهنماییتون میکنم. به امید دیدار مجدد.